سلام. برای اینکه بتونین حافظه گوشیتون رو خالی کنین کافیه وارد ایتا بشین و این گزینه 3 خط رو بزنین. از اینجا هم گزینه میزان استفاده از حافظه. اول اینکه این قسمت که نوشته نگهداری رسانه ها از روی گزینه همیشه بیارینش روی گزینه 3 روز. حالا منتظر بمونین تا محاسبه کنه که متاسفانه برای من محاسبه نکرد، ولی بعد از این که به جایی در حال محاسبه عدد براتون اوورد روش بزنین و گزینه تایید یا حذف کردن رو انتخاب کنین. برای پاک کردن حافظه برنامه شات هم کافیه وارد شات بشین و این گزینه 3 خط رو بزنین. از این قسمت گزینه داده ها و ذخیره سازی رو انتخاب کنین و گزینه میزان استفاده از حافظه رو بزنین و گزینه پاک کردن حافظه پنهان.